آسمون زندگی ستاره بوده بی شما، اما شبای بی کسی یکی نمونده موندگار، یکی نمونده موندگار. آسمون زندگی ستاره بوده بی شما، اما شبای بی کسی یکی نمونده موندگار، یکی نمونده موندگار. ستاره های گم شده هر شب من هزار هزار، اما همیشگی تویی ستاره دار دار، یکی نمونده از هزار. ای آخرین تنها ترین آواره عاشق، هر شب عمرم همه رو ستاره های گم شده هر شب من هزار هزار، اما همیشگی تویی ستاره دنبال دار، ستاره دنبال دار. من از این روزگار با شب من فقط تویی ستاره دنبال دار، با شب من فقط تویی، با شب من فقط تویی.
چند لحظه راجع به تور پوست شیر براتون حرف بزنم. پوست شیر سعی کردم و یعنی سعی کردیم که آهنگایی انتخاب بکنیم که هم برای شما نوستالژیک باشه، هم برای خودمون یا بهتره یا برای من. بنابراین آهنگایی که میشنوید شاید خیلی هاشو زیاد نشنیده باشید، زیاد در کنسرت ها اجرا نشده. البته بعضی هاشم من با مثال ستاره سربی سالها بود که اجرا نمیشد یا برنامه‌های دیگه، ولی به هر حال آهنگ بعدی که بخوام براتون بخونم یکی از آهنگایی است که خودم بی نهایت دوستش دارم و میتونم مطمئنم بگم که خیلی از شما هم این کار رو دوست خواهید داشت. حالا میزنیم ببینیم. بله دیگه، چی رو ببینیم؟ بری خانم چی؟ بفرمایید. با هر نگاه بر آسمان این خاک هزار بوسه میزنم، نفسم را از رود سپید و آسمان خزر و خلیج همیشگی فارس نگاهم از تنب کوچک و بزرگ و ابو موسی نور میگیره. من عشقم را در کوه گوات در سرخس و خرمشهر به زبان مادری فریاد خواهم زد، فریاد
هزار پاره عشق را بر خاک وطن می آویزم. من خورشید هزار پاره عشق را بر خاک وطن می آویزم. ای وارثان پاکی، من آخرین نگاه بر آسمان آبی این خاک و خلیج همیشگی فدایی داریم، فدایی. کار قشنگیست. یکی از اون کارهاییست که خودم در 40 سال پیش، شاید دیگه 42 سال پیش کلی باهاش حال کردم و کماکان دارم باهاش حال میکنم دیگه. این دست خودم نیست. موافق بودید شما کار زیباییست؟ خب یک دو تا آهنگ 6 و 8 سنگین براتون. 6 8 سنگین 6 8 است که ریتمش یه خورده. ما چند نوع 6 8 داریم، یکی 6 8 سنگین، یکی 6 و 8 داریم، بعد یه 6 8 داریم به اسم 6 8 شهرام شب‌پره. با 6 8 شهرام شب‌پره آشنا هستی و این نوع 6 8 رو هم خود شهرام ابداع کرد و حالا این 6 8 سنگینه دیگه، یعنی به هر حال یه مقداری باید همچین ببخشید این شاید این کلمه، ولی یه مقداری باید باهاش لوندانه رقصیم. رقص در جا برقراره، فقط طرف این راه نری. دمتون گرم. Merci.